everybody, سلام به همگی. پریا خواص هستم. I hope you're doing great. امیدوارم که حالتون عالی باشه. میخوام الان یه سوالی همین اول کاری از گوگل بپرسم. How is the weather in Italy? It's 31 degrees and sunny in Rome. It's sunny in Rome. تو روم الان هوا پرسیدم چطوریه تو ایتالیا. میگه هوا سانیه، آفتابیه. بذار بپرسیم راجع به کانادا. What's the weather like in Canada? It's 21 degrees and partly cloudy in Toronto. It's partly cloudy in Toronto. هوا یه ذره ابریه توی تورنتو. امروز میخوایم راجع به weather حرف بزنیم. Weather یعنی هوا. وقتی میخوای بپرسی آقا هوا چطوریه امروز؟ هوا چطوری بود دیروز؟ هفته پیش؟ این سوالایی که میپرسی. چه سوالی پرسیدم از گوگل؟ یه دونه سوال پرسیدم راجع به ایتالیا. How is the weather in Italy؟ حالا اون آپشناله. How is the weather today؟ امروز هوا چطوریه؟ دیروز How was the weather؟ هوا چطوری بود؟ پس دو حالت داره. یا میگی امروز How is the weather؟ یا میگی دیروز How was؟ هفته پیش How was the weather؟ همین سوال رو میتونی interchangeably به صورت جابجایی دلت خواست این سوال رو بگی. What's the weather like today؟ امروز هوا چطوریه؟ What was the weather like yesterday or last week؟ هوا چطوری بود؟ حالا دیروز یا گذشته. این سوالاییه که میپرسی. امروز میخوام بهت یاد بدم هم سوال بپرسی هم جواب بدی. و در آخر adverbs of intensity داریم. یعنی یه سری چیزا، یه سری جمله های خیلی قشنگتر میتونی بسازی. نه که فقط بگی هوا سرده، هوا گرمه. قبلا توی ویدیوی دیگه گفتم که توی description هم میذارم. جزو مجموعه صفرتاصد. We have 4 seasons. 4 تا فصل داریم. Spring که بهار باشه. Summer تابستون. Fall پاییز. Winter which is cold زمستون. خب میخوایم بگیم که What's the weather like in spring؟ تو بهار هوا چجوریه؟ تو بهار هوا معتدله، نه گرمه نه سرده، یه موقعی سرمای خوشگلی داره. So it's mild. Mild یعنی معتدل. هوا خیلی عالیه. همچنین میری جوجه رو بار میذاری، دوستان رو دعوت میکنی، خوش بگذرونی. Barbecue time. It's mild. Mild یعنی معتدل. And windy. Sometimes it's windy. هوای موقع‌های یعنی بادیه. باد میاد. It's windy. ویندی نه ها. Windy. So, it's cool sometimes. هوا یه جورایی سرده. منتها سردیش سردی نیستش که اذیتت کنه. سردیش سردی لذت بخشه. It's enjoyable. Cool means enjoyable type of cool. یعنی هوایی که سرده ولی سردیش اذیتت نمیکنه. It's not annoying. Summer. How is the weather in summer؟ هوا چجوریه تو summer تابستون؟ It's sunny, hot. حالا hot رو ننوشتم ولی خودت میدونی. It's hot, sunny, and it depends on the country you live in. به country یا کشوری که توش زندگی میکنی بستگی داره. And sometimes humid. Humid یعنی مرطوبه. یعنی شرجیه. حالا کشوری که داری توش زندگی میکنی گفتم بستگی داره. یه موقعی فقط سانیه، فقط گرمه. بعضی اوقات هم humid. It's muggy. mug میدونید یک لیوان بزرگیه که توش چای میریزی، سنگینه. وقتی میگی هوا ماگیه، it's muggy. it در واقع ببین اینو بذار بهتون بگم. it منظورم it is the weather is هست. دیگه به جایی که این همه بگیم the weather is فلان، the weather is hot، میگم it's تموم شده رفت. it's muggy یعنی انقدر هوا گرمه، حالت سنگین داره، نفس نمیتونی بکشی. you can't breathe well because it's muggy. هوا ماگیه، هوا خیلی سنگینه. in fall. how is the weather in fall؟ توی پاییز هوا چجوریه؟ It's cloudy. هوا ابریه. Cloud یعنی ابر. Cloudy یه وای که میچسبونی بهش تبدیل میشه به adjective. هوا ابریه. It's rainy sometimes. بارونیه. It's
chilly فرقش با cool یعنی یه معنی میدن. این سردیه که حالا قابل تحمله، اینم سردیه که دوست داشتنیه. منتها chilly تفاوتش با cool اینه که chilly is a bit annoying، یعنی سردیه که یه ذره سردت میشه، مجبوری کت بپوشی. So it's chilly. It's cloudy, it's rainy, and it's chilly sometimes. So, this was fall. بریم سراغ winter. What's the weather like in winter? تو زمستون هوا چجوریه؟ It's freezing. اگه تو کانادا باشی که خدا بهت رحم کنه. It's freezing. It's extremely cold. And it's snowy. برفی هوا. پس با برف میاد. Sometimes it's rainy. بعضی اوقات میگیم it's snowing. It's raining. تفاوتشون نه. بذار بنویسم. مثلا میگن raining درسته. snowing درسته. ولی وقتی داری راجع به آب و هوا حرف میزنی، مثلا میگی هوای فلان جا چجوریه. وقتی میخوای بگی بارونیه، برفیه، میگی rainy, snowy. ولی وقتی میگی الان داره بارون میاد یا داره بارون میاد، it's raining. It's snowing outside. داره برف میاد، داره بارون میاد. حالا اینا رو یاد گرفتی، میتونی راجع به سامر حرف بزنی، میتونی راجع به حالا سامر و فال و اینا رو بذار کنار. همون سوالی که من از گوگل پرسیدم. What's the weather like in Iran? What's the weather like in فلان جا؟ جاهای مختلف. این از این. حالا ما میخوایم اینو ترکیبش بکنیم با adverbs of intensity. یعنی یه موقع‌هایی میگی یه ذره ابریه، خیلی وحشتناک سرده، یا تقریبا مثلا بارونیه، یا تقریبا گرمه. این تقریبا، این وحشتناک، اینا بهشون میگیم adverbs of intensity. میاد عوض میکنیم یه ذره، جمله رو طولانی تر میکنه، خوشگل تر میکنه. For example, I say, what is the weather like? میگی it's. ببین من 4 تا کاتگوری براتون گذاشتم. از کم یعنی کوچولو یه ذره تا خیلی زیاد و وحشتناک. یه چیز لول بندی داره، بهتون میگم حالا. For example, I say it's a bit cloudy. یه ذره ابریه. It's a little windy. یه ذره بادیه. این منظره یه ذره داره. It's slightly hot. I think slightly cold. It's slightly hot. یه ذره گرمه. Slightly hot. Slightly cold. یعنی یک ذره گرمه، یه ذره سرده. خب این ور میشه تقریبا. It's somewhat cloudy. تقریبا ابریه. It's kind of, sort of, یا kind of windy. It's sort of cold. It's fairly hot. یعنی تقریبا میشه گفت گرمه. It's nearly cold. تقریبا. اینا معنی تقریبا میده. Moderately windy. It's moderately windy. یعنی تقریبا هوا بادیه. پس این شد تقریبا. این طرف میشه خیلی. It's pretty cold. خیلی سرده. It's mostly hot. خیلی گرمه. It's really cloudy. خیلی ابریه. یا واقعا ابریه. It's so hot. خیلی گرمه. It's very cold. خیلی سرده. It's quite. حالا. It's quite windy. You can say. میتونی خیلی کلمه های دیگه بچسبونی آخرش. این از این. و در آخر داریم وحشتناکه. For example, it's totally windy. وحشتناک. کاملا بادیه. It's extremely cold. It's freezing. وحشتناک سرده. In Canada, winter, I think it's extremely cold. It's freezing, right? تو کانادا هوا وحشتناک سرده. It's absolutely freezing. یعنی وحشتناک freezingه. It's completely hot. کاملا گرمه. It's utterly hot. میتونی interchangeably استفاده کنی.
پس 4 تا کاتگوری داشتیم دیگه. الان فقط مثلا وقتی به یه نفر میگی adverbs of intensity برمیگرده میگه خب من very رو میدونم، really، so، خیلی دیگه a bit مثلا. But now you have these words too. این کلمه ها رو هم داری. So you can use them interchangeably to beautify your speaking. برای اینکه زیبا کنی speaking تو میتونی اینا رو به صورت جابجایی استفاده کنی. تو درس امروز راجع به هوا حرف زدیم. weather. یه دوره بکنیم. سوالی که داره What is the weather like today in Japan, in Italy؟ حتی میتونی اینو تمرین کنی با گوگل وایس. هی بگی اونم به جواب بده، ذوق کنی. What was the weather like yesterday؟ الان من سوالی که ازش پرسیدم بذار بار دیگه اینو بپرسم. میگیم که What's the weather like in Canada؟ It's 21 degrees and partly cloudy in Toronto. گفت it's partly cloudy. Partly cloudy. Partly adverb of intensityه. یعنی تقریبا ابریه. Partly. میتونی جزء اینا حسابش بکنی. So, سوال بعدی How is the weather today? How was the weather yesterday? Interchangeably استفاده کن از این سوال ها. 4 تا فصل رو در واقع صحبت کردیم. میتونی کلمه های بیشتری به این اضافه کنی. And then we talked about adverbs of intensity که میتونی ازشون جمله های خیلی بیشتر و قشنگتری بسازی. So, if you want to learn, join and enjoy. Goodbye!